مسئله 277. این مسئله میگه که به این مجموعه این 5 نیرو داره وارد میشه، 275 1600 300 650 و یه نیروی T2 که مجهول هست و میگه اگه برآیند همه این نیروها یا این سیستم برابر باشه با یک نیرویی که نقطه اثرش توی نقطه A هست، مقدار T2 رو پیدا بکنید. خب برای اینکه مسئله سریع‌تر حل بشه دقت کنید، اگر که همه این نیروها رو من منتقلش کنم به نقطه O، یک گشتاوری رو برای من ایجاد خواهند کرد. یعنی این 275 از این طرف میچرخونه، این 3600 از این طرف، این 300 برعکس، این 600 به همین ترتیب. این T2 هم اگر تجزیه بشه این گشتاورها رو حول نقطه O ایجاد میکنه. پس من میتونم همه گشتاورها رو یک مرتبه توی نقطه O شبیه سازی کنم و مقدارش رو به دست بیارم. همه این گشتاورها که به دست اومد قاعدتاً برابر خواهند بود با یک نیرویی که توی نقطه A قرار بگیره و همون گشتاور رو برای من ایجاد بکنه. پس من همه این گشتاورها رو توی نقطه O محاسبه میکنم و بعد فرض میکنم همه این نیروها رو به نقطه A منتقل کردم و از نقطه A گشتاورش رو حساب میکنم. باید این دو تا گشتاورها با هم برابر باشه. خب ابتدا میرم سراغ نقطه O و همه گشتاورها رو حول نقطه O محاسبه میکنم. دقت کنید وقتی حول نقطه O گشتاور میگیریم این مقدار نیروی 300 تایی عملاً حذف میشه و از بین میره، چون هیچ گشتاوری حول نقطه O برای من ایجاد نمیکنه، از این نقطه داره عبور میکنه این نیرو. خب قبل از اون این نیروی T2 رو تجزیهش میکنم. فقط دقت کنید نیروی T2 اگر توجه داشته باشید مماس به این دایره هست. من با یه رنگ دیگه مشخص کنم، مماس به این دایره هست و اینجا یک مثلثی ساخته میشه. این مثلث رو من زوایاش رو پیدا بکنم. این مثلث زاویه این طرف 50 هست، پس این زاویه بالای اینجا زاویه 50 خواهد بود و این زاویه کناری زاویه 40 درجه میشه. پس این مثلث یک مثلث قائم الزاویه هست که این زاویه داخلیش که با رنگ آبی دارم مشخص میکنم مقدارش هست 40 درجه. خب اگر این زاویه 40، من ابعاد این مثلث رو قسمت افقیش و قسمت عمودیش رو میتونم پیدا بکنم. شعاع این پولی 3/10 قطر 6 شعاع 3/10، پس ضلع عمودیش میشود 3/10 سینوس 40 و افقیش میشود 3/10 کوسینوس 40 درجه. خود نیروی T2 هم وقتی تجزیه میشه اینجا به یک مؤلفه افقی و یک مؤلفه عمودی تجزیه میشه که مؤلفه افقیش میشود T2 کوسینوس 50 درجه و مؤلفه عمودیش میشود T2 سینوس 50 درجه. پس اینها رو داشته باشیم که نیروی T2 هم به چه شکلی تجزیه میشه. خب بیایم و حالا گشتاورها رو حول نقطه O حساب کنیم. خب گشتاور نیروی 275 تایی حول نقطه O می شود 275 ضرب در بازو که هست 1.5 متر. گشتاور 1600 رو حساب میکنم، می شود 1600 ضرب در 1.5 متر و نیم متر میشه 2 متر و 1.8 میشه 3.8 متر. این نیروی 300 تایی که عملا از نقطه O میگذره گشتاور ایجاد نمیکنه. یه 650 تایی دارم که معکوس گشتاور ایجاد میکنه به صورت ساعتگر. پس به اضافه 3.8 منهای با نیروی 650 تایی که معکوسه ضرب در خب فاصلش میشود تا اینجا شده 3.8 یه شعاع 3 متری هم بایستی بهش اضافه بکنم. 3.8 به اضافه 3 می شود 4.1. این مال 600. خب یک T2 سینوس 50 هم داریم که اون هم به صورت منفی داره وارد میکنه. پس منهای T2
سینوس 50 ضرب در خب بازوش چقدر میشه؟ تا اینجا شده بود 3.8 و من بایستی ازش این فاصله افقیش رو که این زیر حساب کردیم 3 کوسینوس کم بکنم. پس میشه ضرب در 3.8 منهای با 3 کوسینوس 40 درجه. خب مؤلفه افقیش هم که مقدار T2 رو داره، اون هم گشت آور ساعتگرد ایجاد میکنه. پس منهای با دقت کنید ما الان اینجا از همون اول که نیروی 275 حساب کردیم پاد ساعتگرد رو منفی گرفتیم و ساعتگرد رو مثبت، تفاوتی نمیکنه دیگه، این به صورت قراردادی هست. خب منهای T2 کوسینوس 50 درجه ضرب در بازوش چقدره؟ این طول رو داده 1.25 من بایستی که این طول کوچک مثلث رو ازش کم بکنم، یعنی منهای 3 سینوس 40 منهای 3 سینوس 40 درجه. خب این مقدار گشتاور همه این نیروها هست حول نقطه او. حالا اینها بایستی برابر باشه با گشتاور اون نیروی برآیند همه اینها که در نقطه آ قرار داره. خب در نقطه آ قرار داشته باشه برآیند همشون چقدر میشه؟ یک 275 تایی رو به بالا داریم، 275 یه دونه 1600 تا رو به بالا دارم، یه 300 تا افقیه که هیچ گشتاور ایجاد نمیکنه، یه 650 تا منفی دارم، 650 یک نیروی افقی داره T2 کوسینوس 50 که دوباره این هم اگر نقطه آ رو در نظر بگیرید در جهت آ قرار میگیره، تأثیری نداره و یک نیروی عمودی دیگه داریم. پس منهای با T2 سینوس 50 درجه. همه اینها ضرب در خب همه اینها اگر تو نقطه آ قرار گرفته باشن، برآیند همه اینها که تو نقطه آ قرار میگیره ضرب در بازوشون هست 1.5 و نیم میشود 2 متر. پس ضرب در 2. خب الان من یک معادله دارم که توی این معادله مقدار T2 مجهوله و بایستی حسابش بکنیم. خب میرم عدداش رو ابتدا حساب میکنم، اعداد رو که ساده بشه. 275 ضرب در 1.5 به اضافه با 1600 ضرب در 3.8 به اضافه با منهای با 650 ضرب در 4.1. خب این مقدار شد، مقدار این اعداد میشود 3827.5. خب این مابقی رو هم حساب کنم که توش T2 داره، T2 هاش رو میشه ازش فاکتور گرفت و بقیه رو ضرب کرد. پس می نویسم 3.8 ضرب در 3.8 منهای با ممیز 3 ضرب در کوسینوس 40 درجه ضرب در سینوس 50. این مقدار رو حساب کردم و مقدار این میشه 2.73. این رو داشته باشیم. این مقدار رو هم حساب کنیم، 1/25 منهای 3 ضرب در سینوس 40 ضرب در کوسینوس 50. این مقدار رو هم حساب کنیم، جمع این دوتا مقدار میشه پس منهای 3/41 T2. این دوتا عبارت رو که T2 داخلش هست با هم حساب کردم، منهای 3/41 دادم T2. حالا اون طرف تساوی یه دونه 275 یه دونه 1600 منهای 650، این ستا رو با هم جمع کنیم. یه ضرب در 2 هم بیرون دارم، ضرب در 2 می شود 2450. این T2 سینوس 50 هم ضرب در 2 داره، پس من سینوس 50 رو حساب می کنم، ضرب در 2 می کنم، پس می شود منهای با 1/53 T2. خب این T2 رو میبرم سمت راست تساوی و با منهای 1/53 جمع میکنم. این 2450 رو هم بیارم سمت چپ و از 3827.5 کمش میکنم. منهای 3827.5 منهای 2450 میشود 1377.5.
خب برابر با 3/41 منهای 1/50 میشه 1/88 T2 و خب از این رابطه من میتونم T2 رو به دست بیارم. T2 میشه 1377.5 تقسیم بر 1/88. T2 میشه 732 مقدار نیوتن. این مقدار T2 هست. البته بستگی به این که این زوایا رو مثلا سینوس 50 سینوس 40 رو روند بکنید یا ساده بکنید، این مقدار ممکنه قدری متفاوت باشه، ولی روش به همین شکل هست و میشه عدد رو استخراج کرد.